میدونستی تو بعضی از کشورها کریسمس خیلی متفاوت تر از اون چیزی که ما میشناسیم برگزار میشه. حتی شاید شنیدن داستان بعضیاش غافلگیرت کنه. بمون تا ببینیم کدوم یک از این رسم ها و سنت هاشون عجیب غریب تره. تو ایسلند مثل سایر کشورها سانتا کلوز وجود نداشته. در حقیقت 12 تا برادر بودن که یه جورایی دیو محسوب می شدن و اینها به خونه های آدم ها شب کریسمس می اومدن و برای بچه هایی که کارهای خوب کرده بودن داخل کفش هاشون هدایایی قرار می دادن. ولی اگر بچه‌ای کار خوبی نداشته داخل کفشش یه سیب زمینی گندیده می زاشتن. سیب زمینی گندیده آخه واسه چی؟ و اما بخش جالبش اینه که اینها در گذشته یه جورایی دیوهای بدجنسی بودن و طی تاریخ یه خورده تعدیل شدن. یعنی دیوهای بدجنسی بودن که سعی می‌کردن بقیه رو اذیت کنن و به مرور داستان یه مقدار تغییر میکنه. توی شمال اروپا یه کنده بزرگ درخت رو با خودشون به خونه میبردن تا به مدت 12 روز اون رو آتیش بزنن و بر این باور بودن که با نور و گرمای اون کنده به جنگ تاریکی زمستون میرن. بعدها حتی این از تو دوره مسیحیت هم ادامه داشته. ولی داشتم تصور اینو میکردم که جای اون بچه‌ای باشی که با 1001 امید شب کریسمس کفشتو بیرون بذاری تا جایزه بگیری، هدیه بگیری و یک آن هدیه که هیچ، یه سیب زمینی گندیده نصیبت. تو بریتانیا، ایرلند و کانادا یه آیینی به اسم زمزمه کردن بوده و اینجوری بوده که گروهی با لباس مبدل به در خونه اقوام مختلفشون میرفتن و آواز میخوندن یا اینکه نمایشی اجرا میکردن و صاحب خونه باید تشخیص میداد و حدس میزد که اونها کی هستن و بعد اونها رو مهمون میکرد. تو بخشی از مکزیک تو 23 دسامبر شبی به اسم شب تروبچه وجود داره. حالا یعنی چی؟ یعنی اینکه تو این شب مکزیکی ها جمع میشن و با تروبچه ها تزیینات کریسمسی انجام میدن. اما متاسفانه چون تروبچه ها زود پژمرده میشن عمر این مجسمه ها هم کوتاهه. تو سوئد یه رسم دیگه وجود داشته. یعنی تو آستانه جشن کریسمس یه بز بزرگ از کاه میساختن و اون رو در مرکز شهر قرار میدادن. اما عجیب این که از 1966 به بعد هر بار با یه اتفاق عجیب یا خرابکاری آتش سوزی اتفاق افتاده و اون بز از بین رفته. تو یه منطقه از کاتالونیای اسپانیا یه رسم عجیب تر وجود داشته. اونم این که بچه‌ها یه کنده درخت رو نقاشی میکشیدن و یه پتو روش میکشیدن و بهش شب قبل از کریسمس غذا میدادن، انواع خوراکی ها رو بهش میدادن و فرداش اونقدر میزدنش تا هدیه هاشون رو پس بده. که خیلی خشونت داشته. تو ژاپن که کشور مسیحی نیست یه کمپین تبلیغاتی از 1970 به بعد سبب شده که مردم تو شب کریسمس کنتاکی میخورن. یعنی مرغ کنتاکی به یه شهرت عجیبی اونجا رسیده و اینجوریه که تو روز قبل از کریسمس مردم تو صف‌های طولانی میایستن تا بتونن مرغ کنتاکیشون رو تهیه کنن و برای شب کریسمسشون مرغ کنتاکی بخورن. و اما یه رسم خیلی جالب و زیبا تو ایسلند که پیوند مستقیم داره با فرهنگ مطالعه بالا تو این کشور. گویا تو شب قبل از کریسمس انتشار گسترده کتاب‌ها اتفاق میفته و مردم کتاب هدیه میگیرن و شب کریسمسشون رو معمولاً با یه فنجون نوشیدنی گرم و کتابشون شروع میکنن. به نظر من این قشنگترین سنتی بود که داشتن. نظر شما چیه؟ کدوم یک از این مراسم جالب بود؟